به کانال من خوش اومدی. اینجا جاییه برای شنیدن کتاب‌هایی که میتونن یه جرقه باشن توی ذهنت یا حتی یه نور آروم توی دلت. اگر وقت خوندن نداری ولی دلت میخواد یاد بگیری، رشد کنی یا گاهی فقط با صدای یه جمله آروم بشی، اینجا میتونه برات یه پناه کوچیک باشه. با من همراه شو تا با هم کتاب‌هایی رو ورق بزنیم که فقط روی کاغذ نمیمونن و توی زندگیمون هم میتونن جریان پیدا کنن. اما قبل از اون بهم قول بده که اگه خوشت اومد لایک کنی و نظر قشنگت رو برام کامنت بذاری. مرسی. به نام خالق هستی. هیچ ملاقاتی تصادفی نیست. فصل 26. 3 ماه بعد جعبه‌ای روی میز دفتر کارم بود. یک نی داخلش با یادداشتی روی آن. به یادم میانداخت که زندگی دوره‌ای پایان پذیر است. علاوه بر آن نه دوره‌ای با شتاب زدگی، بلکه دوره‌ای که باید جا افتاد و به خوبی هضمش کرد. تا زمانی که این جعبه اینجا بماند، اینها برایم یادآوری خواهد شد. هدیه‌ای که قولش را به دومینیک داده بودم توسط پست بازگردانده شده بود. با جوهر قرمز رویش یادداشتی نوشته شده بود. وقتی خواندمش دلم لرزید. عودت به دلیل فوت. غمی توصیف ناپذیر در قلبم بود. آن لحظه جمله قدیمی از استادم را به یاد آوردم. چیزی که کرم به آن پایان میگوید. خدا تولد یک پروانه میگوید. کارهایم به قدری فشرده بود که زمانی طولانی بود فرصت نمی کردم به دیدن استادم بروم. به صورت مستمر یا در سمینار بودم یا سفرهای داخلی یا خارج از کشور. فرصت نمی کردم ایمیل هایم را هم چک کنم. کم می خوابیدم، زیاد کار می کردم، اما حس خوبی داشتم. دیگر بخشنده تر، صبورتر و امیدوارتر بودم. ممکن است گاهی مسافرت رفتن از جایی به جای دیگر به نظر برسد، اما بیشتر اوقات از ما شروع می شود و دقیقاً در ما پایان می پذیرد. در واقع در سفر 3 ماه پیش با خودم ملاقات کرده بودم. نیت کرده بودم تا بتوانم زندگی را بخوانم. به خودم اثبات کرده بودم که شاگردی خوب برای این مقصود هستم. در درون خودم شادی ناشی از زمین گذاشتن بارهای اضافی را حمل می کردم. با اینکه همیشه خیلی کار کردم، اما این روزها بیشتر یک شنونده شدم. برای من این شکلی از سکوت نبود، بلکه حالتی از سکوت بود که باعث می شد روحم به هر لحظه‌ای که تجربه می کنم نفوذ کند. گوش سپردن و زندگی را خواندن. اقرا، بخوان. عصر داشتم حاضر می شدم که به دیدن استادم بروم که منشیم گفت از دیروز نامه ای را در جیبش نگه داشته، اما به خاطر مشغله کاری فرصت نمی کرده است آن را به من بدهد. وقتی نامه را به من داد، رایحه زیر فون را حس کردم و کمی احساساتی شدم. وقتی اسم دنیز را روی نامه دیدم تعجب نکردم. نمیدانم چرا، اما رایحه را که شنیدم متوجه شدم نامه را او فرستاده است. صمیمیت و اعتماد به نفسی که در کلماتش بود حس خوبی در من ایجاد کرده بود. به او افتخار می کردم. دنیا را وجب به وجب می گشت. با مؤسسات خیریه فعالیت می کرد. به همه کشورهایی که می رفت برای بچه های فقیر انواع اسباب بازی ها، کمک ها و داروها را می برد. بودجه ای را که از شرکت ها می گرفت با موفقیت مدیریت می کرد. در سطرهای نامه اش نوشته بود: بچه ها بهترین آموزگاران من هستند.
بزرگ شدن با آنها خیلی زیباست. علاوه بر این می توانست نی هم بنوازد. بالاخره هر دو به هم اعتماد کرده بودند. هر دو تسلیم هم شده بودند. هر جا که می رفت نیش را هم با خودش می برد. نوشته بود فکر کنم با صبر و صداقتی که نشان دادم موفق شدم نیم را متقاعد کنم. از دقتی که در نوشته هایش بود متوجه می شدم که قلمش هم بهتر شده است. دنیز شاگردی به نظر می رسید که می توانست در نویسندگی رشد زیادی کند. آرزو می کنم روزی برای نوشتن داستان زندگی خودش قلم و کاغذ به دست بگیرد. با حسرتی عمیق به خواندن ادامه دادم. دفتری را که موقع خداحافظی به من دادی از خودم دور نمی کنم. شعرهایی را که مولانا برای شمس نوشته بود دیگر از برم. سطر به سطرش را تجربه می کنم. زیر سایه تو از خیلی مشکلات گذشتم و فهمیدم آن صفحه‌ای که پاره کردی هم چه بود. نامه ای را که نیمه گذاشتی اگر اجازه دهی من تمام کنم. یاد گرفتم که عشق انسان را بزرگ می کند و به بلوغ می رساند. تا به این سن کسی به من نیاموخته بود که عشق احساسی شخصی و یک طرفه است. سوختن کسی که از صمیم قلب دیگری را دوست دارد. کمی نشستم تا آرامتر شوم. خواسته یا ناخواسته راه گلویم بند می آمد. چقدر دلم برای همسفرم تنگ شده بود. بعد به سفری که 3 ماه پیش با او رفتیم فکر کردم. آن سفر کوتاهی که انگار با او عمری زندگی کرده بودم. در دلم گفتم خدا را شکر بابت این ملاقات و شکر بابت این وداع ارزشمند. در پایان نامه نوشته بود هاکان فراموش کردی چیزی را به من بگویی. شمس پیش مولانا برگشته بود. واقعا هم در طول زندگیم از افرادی بود که هم قلبی بسیار حساس داشت و هم خیلی باهوش بود. حق با او بود. شمس در آخر پیش مولانا بازگشته بود. بالاخره این راه است. کسی نمی‌داند این راه به کجا می‌رسد. شاید با گذر زمان باز راهمان با هم یکی شد. معلوم نمی‌شود. بعد چشمم به قاب عکس کوچک چوبی روی میز و نوشته داخلش افتاد. حضرت امیر سلطان تو را فرا می‌خواند. شاید روزی دعوتی دیگر بیاید. شاید این بار به دعوتی دیگر بشتابم. شاید چرخ بگردد و راه به جایی که شروع کرده ایم بیفتد. لطف بزرگی است که زندگی پر از ناشناخته هاست. یادداشتی را که دنیز موقع خداحافظی به دستم داد باز کردم و خواندم. تسلیم شدن و آسودگی خاطر بی‌نظیری درونم پر شد. هیچ ملاقاتی تصادفی نیست. این را هرگز فراموش نکن. ممکن است. و این پایان کتاب زیبای هیچ ملاقاتی تصادفی نیست از هاکان منگوچ. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.